لحظه‌ای سکوت کنید. به گمانم صدای پایی هست، یک نفر نیست، عده‌ای هستند. بین کوچه سر و صدایی هست. این دری را که با پرش میزد محترم میشه مرد جبرائیل، یا که بر قبض روح پیغمبر با اجازه می آمد اسرائیل. حال بنگر که مشت میکوبند. اف به دنیای مردم آزارم، چقدر آشناست بر گوشم. این صدا را به خاطرم دارم. امام حسن داره میگه این همان دست ناجوان مردی است که در آن کوچه مادرم را گوشواره‌اش پر از خون شد، پیش چشمم به چادرش پا زد. این همان دست ناجوان مردی است که مرا بین کوچه پیرم کرد. ببخشید امام رضا، پیش من مادرم زمین خورد و پیش بابام سر به زیرم.